در بخش نخست این برنامه، آیا گفتگویی بین ایران و آمریکا پشت پرده در جریان است؟ آیا ملاقاتی در راه است؟ و در بخش دوم، با نگاهی به انتشار نتایج یک تحقیق در مرکز پژوهش‌های مجلس ایران، آیا نگرش جمهوری اسلامی به شیوه اعمال حجاب تغییر می‌کند؟ سلام بر شما و خوش آمدید به برنامه. ترامپ میگوید بی هیچ شرطی حاضر به ملاقات با مقام‌های ایرانی است. میگوید نه از موضع ضعف این را گفته، نه از موضع قدرت. از طرف دیگر رصد رفت و آمدهای بین تهران، مسقط و واشنگتن علی‌رغم تکذیب مقام‌های ایرانی ناظران را متقاعد کرده که گفتگوهای پشت پرده در جریان است. در پاسخ سرلشکر جعفری فرمانده سپاه پاسداران میگوید مردم ایران هرگز به مسئولان خود اجازه مذاکره و ملاقات با به گفته او شیطان بزرگ را نمیدهند. بعضی نمایندگان مجلس از آقای روحانی خواستند جلوی اظهار نظر مقام‌های نامرتبط با مسائل بین الملل را درباره این مسائل بگیرد و بعضی در مجلس صحبت از برگزاری رفراندوم درباره مذاکره کردند. آیا اکنون زمان مناسبی برای مذاکره هست؟ در برنامه امروز در این باره بیشتر صحبت می‌کنیم. عمار ملکی، استادیار علوم سیاسی در دانشگاه تیلبرگ هلند از همین شهر با ماست و اینجا در استودیو پیروز مشتاق‌زاده، استاد جغرافیای سیاسی و ژئوپلیتیک دانشگاه تهران. خیلی خوش آمد میگم به هر دوی شما. آقای مشتاق‌زاده، زمان مناسبی هست یا نه؟ باید باشه. من فکر می‌کنم که کسانی که چه در ایران چه در ایالات متحده صحبت از نه و غیر اینجور بحثا میکنن، اینها کسانی هستن که امیدهایی رو میپرورونن، ظاهرن که این امیدها واقعی نیستن. ببینید، قبلا ما صحبت کردیم، زیاد صحبت کردیم که وقتی دو کشور مقابل هم قرار میگیرن، با هم تنش ایجاد بینشون ایجاد میشه و کار به تهدیدهای جنگی میرسه، یا باید بگذاریم که اینا با هم بجنگن که به ضرر هر دو طرف خواهد شد، به خصوص طرف ضعیف‌تر که خیلی ضرر خواهد دید، یا اینی که باید تلاش بشود که اغلا پادرمیونی بکنن و مسئله رو بدون جنگ و بدون اچاف به یک دیگر حلش بکنن. شما همین چند روز پیش در یکی از همین برنامه‌های خود بی بی سی در برنامه 60 دقیقه گفتید که زمان مناسبی نیست به خاطر اینکه 12 شرط وجود داره. آیا شما فکر می‌کنید اون شرط‌ها منتفی الان؟ نه، بنده نگفتم که زمان مناسبی نیست. بنده گفتم که طبیعی است که باید مذاکره بکنن وقتی دو طرف که مذاکره بکنن، نمی‌توانند هر یک از دو طرف خواسته های خودش رو از قبل تحمیل بکنه به طرف مقابل. مذاکره یعنی شرایطی که دو طرف رضایت دارند که با حسن نیت برخورد بکنن به مسئله و با حسن نیت مسئله رو حلش بکنن، نه اینکه برای همدیگر شرط و شروط در نظر بگیرن. نتیجه شرط و شروط در نظر گرفتن وزیر خارجه ایالات متحده امریکا در گذشته که من مطمئن نیستم الان برداشته شده، یعنی پس گرفته شده باشد، بنابراین که آقای ترامپ میگوید حاضر است که ملاقات بکند و مذاکره بکند، ولی وزیر خارجه همچنان در جاهای مختلف صحبت از این میکند که ایرانیا باید این کار بکنن اون کار بکنند، و این باعث شد که در طرف مقابل هم وضعیت مشابه پیش آمد و در طرف مقابل که ایران باشد هم ادعی صحبت از این میکنند هرگز مبارزه مذاکره نباید کرد، ما اجازه نمیدیم با شیطان بزرگ مذاکره بشود، و این درست نیست. ببینید، این از نظر آقای ملکی هم بشنوید. آقای ملکی، نظر شما چیه؟ آیا فکر میکنید الان زمان مناسبی برای مذاکره هست بین ایران و آمریکا؟ من فکر میکنم اساساً دیگه مسئله انتخاب نیست. یک موقعی هستش که شما در دوران آقای کلینتون فرزند یک پالس مثبتی از طرف آمریکا فرستاده شد برای آقای خاتمی، که آقای خاتمی به نوعی مجبور شدش که خودشو مخفی کنه. یه موقعی در دوره آقای اوباما بودش که یک پالس مثبتی بود، میشه گفتش که اون موقع انتخابی جمهوری اسلامی داشتش و میتونست بگه انتخاب میکنم مذاکره کنم یا نکنم. الان اصلا انتخابی وجود نداره، یک اجبار هستش و در اصل یک انتخاب بین بد و بدتر هستش. جمهوری اسلامی سالها مردم رو به نوعی مجبور کرده بود که بین بد و بدتر انتخاب کنن و این رو یک قاعده کرده بود. به نظر میاد این بار آقای ترامپ اومده این شرایط رو ایجاد کرده. یعنی آقای ملکی، ولی بحث شروط هست. اون شروطی که قبلا صحبتش بود که آقای پومپئو گذاشته بود، خیلی ها میگفتن اگر ایران بخواد، جمهوری اسلامی بخواد این شروط رو اجرا بکنه، دیگه جمهوری اسلامی نخواهد بود.
الان آقای ترامپ میگه که ما قصدمون این نیست که شرطی بگذاریم، نه ما از موضع ضعف میگیم نه از موضع قدرت، حاضریم ملاقات بکنیم. به نظر شما اون شروط منتفی شده؟ نه، این بحث من این هستش که آقای شرایط الان که آقای ترامپ گفته بدون پیش شرط بیایید مذاکره کنید، وضعیت بد شده برای جمهوری اسلامی و وضعیت غیر از اون که مذاکره نکنه وضعیت بدتر هست. ببینید، وضعیت بد به این مفهوم که جمهوری اسلامی رو برای خودش ساخته، سالها و دهه ها اومده شعار داده آمریکا رو به نوعی دشمن بزرگ، شیطان بزرگ، استکبار خوانده. حتی همین الان می‌بینیم که به محض اینکه به نوعی آقای ترامپ دعوت می‌کنه مذاکره پیش شرط، فرمانده ارشد سپاه میاد و به نوعی موضع می‌گیره و میگه که ما به هیچ عنوان این کارو نمی‌کنیم. خب این وضعیتی رو ساختن که اگر تن بدن و برن به سمت این مذاکره، خب بسیاری از اون ادعاها و ایدئولوژی آمریکا ستیزی و غرب ستیزی و اینهایی که بنای داشتند رو زیر پا گذاشتند، شعارها و مواضع و لفاظیهایی که در این دو سه هفته کردند رو همه رو زیر پا گذاشتند و این یه وضعیت بالاخره در انظار و افکار عمومی به عنوان یک جور تسلیم و شکست دیده میشه. اگر همین کارو نکنن گزینه بدتر این هستش که تحریم ها شدیدتر میشه، همواره سرزنش میشن که شما حاضر نشدید بدون پیش شرط با آمریکا برید و به نوعی وضعیت حتی ممکن به وضعیت فروپاشی اقتصادی و حتی شرایط وخیم تر برسه. از این منظر میگم که مسئله پیش شرط هایی که قبلا گذاشته شده به نظر میسه امروز سر میز مذاکره در موردش صحبت میشه، ولی وضعیت الان جمهوری اسلامی که باید تصمیم بگیره که بره مذاکره بکنه با آقای ترامپ یا نکنه، وضعیت انتخاب بین بدتر برای جمهوری اسلامی. نظر شما آخر سر آقای مشتری زاده جمهوری اسلامی چه خواهد کرد با توجه به همه صحبت هایی که ظرف این روزها شنیدیم؟ من نمیدونم جمهوری اسلامی چه خواهد کرد. من فکر میکنم با توجه به روانشناسی آقای خامنه ای و کارهایی که تا به حال کردن میپرسم، در تخصص ما نیست. من چیزی که میتونم صحبت بکنم این است که جمهوری اسلامی چه کار باید بکند. کاری که باید بکند این است که اولا به برخوردهای کلیت نظام یه نظمی بده، یه ترتیب بده. کی سخنگو هست؟ رئیس جمهور حرف میزنه، وزیر خارجه حرف میزنه، فرمانده سپاه حرف میزنه یا مجلس حرف میزنه و اینها همه دارن در آن واحد حرف میزنن و در تناقض با هم دارن حرف میزنن. اولی کاری که جمهوری اسلامی باید بکنه این رو باید حل بکنه، یک نظمی در این وسط به وجود بیاورد و بعد باید نگاه بکند که تصمیمی که میگیرد برای حفظ منافع ملی کشور هست، برای رفاه ملت هست، برای حفظ آزادی و استقلال ملت هست، یا نه کشور باید تصمیم بگیرد که به ایده های عرض کنم حضور شما که جاه طلبی های بعضی ها در اون راه حرکت بکنه. من فکر میکنم مسئله این نیست که چه کار خواهد کرد، مسئله این است که ما باید راهنمایی بکنیم چه کار باید بکنیم. فکر میکنید حرف شنوی دارن مقام های جمهوری اسلامی از متخصصان نظیر شما یا افرادی که برن؟ لزومی نداره که شنوایی داشته باشن. من مطمئنم که اینقدر استعداد دارن که مطالبی رو که میشنون سبک سنگین بکنن و ببینن که کدام به مصلحتشون هست و کدام از این مباحثی که مطرح میشود به نفعشون هست و اهدافشون رو پیش میبره. ببینید یک چیز من اضافه بکنم، من فکر نمی کنم که غیر از یکی دو تا سردار کسی در ایران باشد که فکر میکند که در یک جنگ با امریکا هم امریکا را شکست خواهد داد و همه این چیزها را به دست خواهد آورد. نه، بحث الان جنگ نیست آقای مشتری زاده. بذارید من اینو اینطوری مطرح بکنم. بحث من این بود که من فکر نمی کنم کسی در ایران جز یکی دو تا سردار احیانا باشد که اینطور فکر بکنند. لاجرم باید بریم به طرف خواست و فکر عمومی. کسانی هستند که میگن آقا ما مذاکره کردیم همین چند دو سال بله. پیش کردیم درسته. برجام رفتیم درسته. تا شورای امنیت درسته. امضا گرفتیم نتیجهش اینه الان. درسته، این نظر دولت آقای روحانی هست و درست هم هست. یعنی چی؟ یعنی میگوید که آقا ما یه دفعه با شما توافق کردیم، امضا کردیم، به تصویب سازمان ملل متحد رسید، شما خارج شدید، شما قانون رو زیر پا گذاشتید. پس چرا دوباره بریم مرسی مزاکه. نه اینطوری نیست بحث. بحث اینطوری است که شما خرابش کردید. لاجرم شما که الان میخواهید که بدون قید شرط با ما صحبت بکنید، اول باید جلب اعتماد بکنید، اول باید دست به اقداماتی بزنید که اعتماد ایران جلب شود و الا ایران اگر اعتمادش جلب نشه با این همه سر و صدا چیکار باید بکنه؟ آقای ملکی نظر شما چی؟ آیا فکر نمی‌کنید که این خواسته ای آقای ترامپ که بدون شرط بخواد مذاکره بکنه ایران رو پیش شرکای اروپایی هم باز به یک مشکلاتی میندازه، از این جهت که ممکنه اروپایی‌ها بگن خب شما او گفته بیاید بی‌شرط مذاکره کنیم، چرا شما نمی‌کنید؟
بله یقیناً از همین منظرم گفتم که در صد جمهوری اسلامی یک وضعیت بسیار پیچیده‌ای قرار گرفته، به دلیل اینکه اگر رد کنه مذاکرات رو به هر بهونه‌ای، حتی اگر بهونه‌اش این باشه که آمریکا از برجام بیرون اومده و ما یک بار مذاکره کردیم و آمریکا در اسب نوعی برجام رو نقض کرده، این هم مورد قبول اروپایی‌ها نیستش، به دلیل اینکه در صد اونها میگن که در صد هر اتفاقی افتاده شما باید مشکلتون با آمریکا حل کنید و آمریکا اومده بدون پیشرفت حاضر شده با شما مذاکره کنه. البته من این نکته رو هم بگم که ما یه مقدار بحث در مورد مسئله برجام و اینکه آیا ایران نقض نکرده برجام رو به شکل خیلی به نوعی ظاهرش رو اگر نگاه میکنیم، بله ایران نقض نکرده برجام رو، اما واقعیتش این هستش که در صد اتفاقی که افتاد این هستش که برجام وقتی که تصویب شد قرار بودش که مسائلی که در صد ایران درگیر شده و تهدیدهای جهانی و امنیتی برای دنیا ایجاد کرده رو به نوعی از بین ببره و ایران رو تبدیل کنه به یک حکومت متعارف از یک حکومت نامتعارف. و اما متاسفانه بعد از برجام میبینیم که اتفاق نیفتاد. یعنی برجام اگر ما فرض کنیم که جمهوری اسلامی یک کودکی هستش که به نوعی در بغل مادرش نشسته و قراره که با دستش چیزی رو نزنه بشکونه و دست به سینه نشسته، اما از اون ور می‌بینیم که با پاش دائم داره میزنه چیزها رو میندازه. بعد از برجام دخالت جمهوری اسلامی در منطقه افزایش یافت، بی ثبات کنندگی منطقه افزایش یافت. نظر شما چیه آقای مشتری؟ قبول ندارم. همه اینها به نوعی باعث شدش که وضعیت نگرانی های آمریکا و اروپا رو افزایش بده و این چیزی که نمیتونید بفهمید. نظر شما چیه؟ ببینید من وارد این جزئیات نمیشم. اون چه که مسلم هست ما در دنیای سیاست روی بحث های رسمی بحث میکنیم، نه اینی که کسی عقیده شخصی خودش رو به صورت هایی بگه. تا این لحظه اتحادیه اروپا، خود اروپایی ها، 5+4+1 و بقیه ناظران تایید کردن که ایران نقض نکرده است. لاجرم ما نمیتونیم که یه تهمت های جدیدی رو وارد بکنیم به ماجرا که ماجرا رو بسیار پیچیده‌تر بکنه. مسئله این نیست که ایران یا امریکا برجام رو نقض کردن. عرض من چیز دیگری بود. عرض من این بود که دولت ایران، اینطور که من برداشت میکنم، دولت آقای روحانی داره فکر میکنه، تنها نیست، باید با جوابگوی خیلی ها باشه، او داره فکر میکنه که چون علنا آقای ترامپ علنا رسما بین المللی عرض کنم برجام اومده بیرون، یک اهانت بزرگ حقوقی هست به ایران، به اون چهار کشور دیگر و به سازمان ملل متحد. این سلب اعتماد کرده بین ایرانی ها و بقیه. باید نه اینکه ما رد بکنیم مذاکره رو، مسئله دولت این است که آقای ترامپ که حالا اینقدر از خود گذشتگی داره و میخواد بیاد بدون قید شرط صحبت بکنه، یک دستور اقداماتی بزنه که خاطر جمع بکنه که باز دوباره همچه کار نخواهد کرد. این اقدامات چی میتونه باشه؟ من نمیدونم. ببینید این یه بحث در جزئیات دیپلماتیک مسئله هست که خود امریکایی‌ها بهتر میدونن. مثلا فرض کنید که بگوید که نه ما از برجام اون شکلی خارج نشدیم، مثلا این شکلی خارج، از این چیزا، یعنی وضعیتی پیش بیاورد که بتواند جلب اعتماد بکند. آقای ترامپ باید بداند که نمیتواند حتی در مقام رئیس جمهور قدر قدرت ایالات متحده آمریکا مسائل بین المللی را دیکته بکنه. و ایشون به دلیل اینکه به چنین نتیجه رسیده است گفته است حاضر بدون قید شرط. اما ایشون باید جلوی وزیر خارجه‌اش هم بگیره که همچنان داره میگه قید شرط. بله. آقای ملکی فکر میکنید که ایران اگر گفتگوهایی پشت پرده در بین مسقط، تهران و واشنگتن در جریان بوده چه خواسته از آمریکا؟ آیا احساستون این هست که این صحبتهایی که الان از آقای ترامپ میشنویم نتیجه‌ای هست که از اون مذاکرات خارج شده باشه؟ بله، به نظر مثل شواهد زیادی نشون میده که در صد جمهوری اسلامی تقریبا حدود یک ماه هستش که مذاکرات پشت پرده رو شروع کرده. البته معمولا جمهوری اسلامی تکذیب میکنه، ولی همون تکذیب ها خودش نشان دهنده این هست که تحولاتی در جریان دیدار آقای ظریف در ونوی با وزیر خارجه عمان که بعدش هم وزیر خارجه عمان به آمریکا رفتن و بعدم تکذیب سخنگوی وزارت خارجه که هیچ ارتباطی نداره و البته سفری که قراره در وزارت خارجه عمان به ایران بیاد بعد از آمریکا، این همه نشون میده که در صد
صحبت‌هایی شده و این همزمانی‌ها بالاخره نشانگر چیزی است. اما اینکه جمهوری اسلامی چه می‌خواد، به نظر می‌رسه که اینجا یک اشتباه برداشتی که جمهوری اسلامی در مورد نگاه نوع دیالوگ و گفتگوی دیپلماتیک به شکلی که در اصل میگم یک تفاوت فرهنگی هم هستش که فکر میکنه وقتی که میشه پشت پرده به نوعی راضی بکنه ترامپ و دولتش رو که ما حاضریم به خیلی از شروط تن بدیم، اما به شرطی که در اصل در عرصه علنی شما این رو نشون ندید و ما یک جور به نوعی خیلی با شخصیت آقای ترامپ در تناقض هست، درسته؟ بله، آقای ترامپ دنبال همچین چیزی نیستش و اتفاقا به نظر میاد که حتی این پیام رو هم که به ایشون فرستادن، ایشون گفته خب اگر همچین چیزی میخواهید من نهایتا میتونم بیام و بگم که حاضرم بدون پیش‌شرط با شما مذاکره کنم. این در حوزه دیپلماتیک کشورهای غربی، کشورهایی که به نوعی به اسلام میگن فرهنگ‌های محتوا محور دارن، همون حرفی که میزنن اهمیت داره. اما جمهوری اسلامی در ساختار به قول معروف فکری خودش نگاهش این هستش که زمینه و بافتار و کانتکست مهمه و احساس میکنه که حتی این دعوت بدون پیش شرط رو اگر قبول بکنه در صد یک جور آبروریزی، شکست و یا تسلیم تعبیر میشه، چه در ایران و چه در خارج از ایران، و این رو نمیخواد بپذیره. در صد این به نظر میاد که موزلی هستش که جمهوری اسلامی درش قرار گرفته. آقای مشتاقی 30 ثانیه بفرمایید. ببینید ما باید دقت داشته باشیم چی میگیم. اون چیزی که تماس رو نمیدونم چیز صحبت شده آلمان و عمان و واشنگتن و غیره ساله، اینها مذاکرات نیستن، اینها تماس هایی هستن برای هموار کردن راه برای مذاکره. لاجرم ما کار درستی نمی کنیم بشینیم که روی تماس ها نظر بدیم و وارد جزئیات بشیم که تماس ها خوب بودن، بد بودن، مورد علاقه بودن، مورد علاقه نبود. اینا فقط تماس ها بودن، اینا مذاکره نیستن. مذاکره وقتی است که دو طرف رسما میگن ما داریم مذاکره میکنیم. بله، و ما امیدواریم اون روز برسه. متشکرم. حتما ما بیشتر در آینده راجع به این صحبت خواهیم کرد. عمار ملکی و پیروز مشتاقی‌زاده اینجا در استودیو با ما. اما برای بحث دوم، مرکز پژوهش‌های مجلس نتایج یک تحقیق را منتشر کرده درباره حجاب. این تحقیق نگاهی تحلیلی است به مجموعه‌ای از نظرسنجی‌ها در این باره که از آغاز انقلاب تا کنون انجام شده. نکات جالبی در نتیجه‌گیری این تحقیق آمده، از جمله آنکه سیاست برخورد تند با بدحجابی جواب نداده. پژوهش که به طور مشخص به دنبال راه‌هایی برای ترویج حجاب است، برای نخستین بار از حجاب عرفی به عنوان نوعی از حجاب پذیرفته شده در کنار حجاب اسلامی رسمی کشور صحبت می‌کند. می‌گوید نگرش زنان شهری و روستایی به حجاب فرق چندانی ندارد و زنان جوان باسوادتر نسبت به حجاب بی‌تفاوت‌ترند. این تحقیق می‌گوید در مجموع هنوز جامعه به حجاب معتقد است، اما نه حجاب مورد تایید جمهوری اسلامی. آیا می شود گفت که مبارزات مدنی سالهای طولانی مقابل حجاب اجباری در ایران باعث شده که حکومت به تغییر نگرش فکر کند؟ آیا می شود گفت که این تغییر در نگرش جمهوری اسلامی آغاز شده؟ برای بحث در این باره 4 مهمان داریم. آزاده کیان، استاد جامعه شناسی و رئیس مرکز تحقیقات جنسیتی در دانشگاه پاریس 7 از پاریس با ماست. مسیح علی نژاد، روزنامه‌نگار، فعال حقوق زنان از نیویورک. مرضیه آذرافزا، فعال حقوق مدنی از تهران. و پروانه حسینی، پژوهشگر مردم شناسی از اوهایو در آمریکا. خوش آمد میگم به هر 4 مهمان برنامه. من میخوام از خانم کیان بحث رو شروع بکنم. خانم کیان، به طور مشخص شما این نظرسنجی و این تحقیق رو حتما دیدید. فکر میکنید این شروع یک تغییر نگرش در باره حجاب در جمهوری اسلامی است؟ ببینید، همونطور که گفتید این مجموعه پژوهش‌هایی که در سال‌های متمادی انجام گرفته و اینکه امروز این پژوهش چاپ میشه، به نظر من به هر حال با بحران مشروعیتی که الان حکومت باهاش دست به گریبان هست، به خصوص به خاطر بحران‌های اقتصادی در رابطه هست. دیگری همونطور که گفتید تاکید اینها بر پذیرش حجاب عرفی هست و عرفی شدن یعنی سکولاریزیشن، یعنی در واقع اینها اون حجاب شرعی رو که میخواستن تحمیل بکنند، خب امروز به این نتیجه رسیدن که اون تحمیل انجام نمیگیره. بنابراین خانم کیان، فکر میکنید که یک تغییر نگرشی صورت گرفته؟ من پس میخوام از اینجا بحث رو ببریم به یه سطح دیگه. فکر میکنید که چرا صورت گرفته؟ آیا به خاطر مبارزات این یکی چند سال اخیر هست، به ویژه مبارزاتی که کسانی مثل خانم علی نژاد کردن؟ ببینید، نه، من خیلی فکر میکنم که این تاریخچه 40 ساله داره، برای که من خودم توی اولین تظاهراتی که در ماه مارس درست یک ماه پس از پیروزی انقلاب انجام گرفت شرکت داشتم و دیدم که هزاران زن مخالف قوانینی بودن که حقوقشون رو از اونها باز پس میگرفت. اون موقع نمیدونم خانم مسیح علی نژاد شاید هنوز به دنیا نیامده بودن، و این 40 ساله خیلی از زنها، یعنی نسل‌های مختلف زنایی که مخالف
حجاب اجباری بودن، مبارزه کردن با حجاب اجباری، مبارزه کردن برای احقاق حقوقشون. و این است که به نظر من این نتیجه یک روند 40 سال از جمهوری اسلامی در واقع بخش‌های دیگری هم مجبور شده به عقب نشینی و در واقع پذیرفته یا باید بپذیره که اون اسلام رسمی در جامعه‌ای که اکثریت قریب اتفاش باسواد هستن و زنان جوانش میدونید سالهای سال که در دانشگاه اکثریت دارن، چون میدونید بعد حجابی رو میگن که با سطح تحصیل با کلان شهر نشینی با تمام اینا رابطه داره، این جامعه امروز ایران عوض شده با 40 سال قبل، ولی نتیجه 40 سال مبارزات نسل‌های مختلف زنان. خانم حسینی نظر شما چیه؟ اولا که من فکر میکنم حجاب عرفی توی این پژوهش نمیگه که به حجاب عرفی رو آورده، اتفاقا حجاب عرفی رو به عنوان یک آسیب داره ازش اسم میبره. در خود پژوهش دو قسمت کرده گروه بد حجاب ها رو، یکیشون رو نوشته گروه بسیار هنجار شکن که در برخی پژوهش‌ها از تعبیر مهاجم و متخلف از آنها یاد شده، گروه دوم بعد حجاب‌های غافل یا محجبه‌های عرفی. پس اولا که حجاب عرفی رو این پژوهش، حداقل نگرش این پژوهش این نیستش که حجاب عرفی حجاب رو آوردن به جای حجاب به اصطلاح سنتی و حالا من حتی میتونم بگم سیاسی در ایران. اما در مورد تأثیری که شما سوال کردین که آیا تأثیر فعالین هست یا نه، گرچه تمام مبارزاتی که از اول انقلاب تا حالا خانم‌ها انجام دادن، از جمله تظاهراتی که خانم کیان اسم آوردن، تأثیر داشته، ولی این چند سال اخیر نوع جدیدی از مبارزه شروع شده و نشون داده شده که اون چیزی که سالهای سال گفته می شد که اولویت زنان نیست، تبدیل شده اتفاقا به اولویت، نشون داده شده. فقط هم در شبکه‌های مجازی نه، که البته که شبکه‌های مجازی هم مهم هستن، بلکه در خیابان‌ها. و به نظر من از اونجایی که اتفاقا چیز کمپین‌هایی مثل کمپین‌هایی که حالا شروع شده از آزادی‌های یواشکی و تا حالا رسیده زنجیره‌ای هست تا رسیده به کمپین چهارشنبه سفید و مسئله دختران خیابان انقلاب، اینها باعث شده به نظر من که این مسئله حجاب، آخه این پژوهش سال هاست که داره انجام میشه ولی هیچ وقت منتشر نشده، اینکه الان منتشر شده و باعث شده که موضوع بحث بشه حتی احتمالاً درون گروه های حکومتی، این نشون دهنده اینه که اتفاق جدیدی افتاده. حداقل مسئلهش، مسئله اولویتش جدید هست برای بسیاری ازش. سوال بعدی از خانم آذرافشا بپرسم، بعد بریم خانم علی نژاد که میخوان اگر جوابی هم بدن. خانم آذرافشا، شما در ایران هستید، نبض جامعه دستتونه، میبینید، آیا به نظر شما تغییر عمده دیده میشه ظرف سالهای اخیر یا نه؟ اونطور که خانم کیان میگن این مبارزاتی هست که 40 سال هم هست که به هر حال در سطوح مختلف، از اینکه افراد قبول نکنن لباس مناسبی که جمهوری اسلامی میگه مناسبه نپوشن تا اینکه بیان و اعتراضات گسترده و در واقع تظاهرات بکنن انجام شده بوده در سالهای گذشته. من مسئله رو در یک جایی در عمق جامعه ایران و در دگرگونی جامعه ایران و تحولاتی که ما طی این دهه ها داشتیم میبینم. اولا اینو بگم که این گزارش که منتشر شده اولین گزارش راجع به حجاب نیست. اگر اشتباه نکنم مجلس نهم، یعنی هشتم بوده یا نهم، احتمال بیشتر نهم، یک گزارش خیلی مهم دیگه مرکز پژوهش‌ها درباره حجاب داشت که هشدار داده بود که حجاب داره یک مسئله امنیتی در جامعه میشه. خب این ولی میپذیرید که جمله بندی ها، عباراتی که در توصیف حجاب بود و شیوه توصیف فرق میکرد؟ نه بله، من عرضم این هست که این نگاه و این حساسیت میخوام بگم مربوطه به امسال که الان در یه شرایط ویژه‌ای هستیم یا اعتراضات 96 نیست، اون گزارش مال ما قبل این سالها هست. اون چیزی که به نظر من اتفاق داره میفته در واقع چالش بین شرع، بین شریعت و تجدد هست توی جامعه ما. این هم یک پیشینه تاریخی داره، در واقع از اون موقعی که زمینه جنبش مشروطه در ایران به وجود می اومد که یک نگاه جدیدی به کشورداری داشت توی جامعه مطرح می شد، ما دیدیم که این چالش، این دوگانه روبروی همدیگه ایستادن، اون داستان معروف مشروعه و مشروطه
میکنم همه در جریان هستن. الانم این در واقع همون قصه هست که ما داریم به یک نوع تفاهم و توافق بین این دو جا دیدگاه میرسیم، یعنی داریم چالش رو در تبدیل به یک توافق میکنیم. ببینید این اگر ما نگاه کنیم دقیقا از مشروطه به این طرف، ما از کودتای سوم اسفند رضا شاه وقتی به این طرف میایم، تضاد بین دین و تجدد انقدر عمیق میشه که به جرأت میتونیم بگیم که این یکی از دلایل، یعنی علتهای وقوع انقلاب 57. در 57 ما کاملا مواجه با این تضاد هستیم. اولین راهکاری رو که تو خود قبل از پیروزی انقلاب براش پیدا میکنن اینه که بین این که ما حکومت اسلامی داشته باشیم یا جمهوری داشته باشیم، ترکیب جمهوری اسلامی انتخاب میشه. متوجه خانم از افسا. پس منظورم میفرمایید که جدید نیست. بذارید پس از خانم علی نژاد بشنویم. خانم علی نژاد، شما چند سال هست که این کمپین رو شروع کردید، کمپینی که دارید کار میکنید در مورد حجاب، حالا به شکل‌های مختلف. فکر میکنید چقدر کمپین شما نقش داشته در اگر تغییر نگرشی شروع شده؟ آیا اصلا فکر میکنید تغییر نگرشی شروع شده؟ اولا من فکر میکنم که این گزارشی که مرکز پژوهش‌های مجلس شورای اسلامی منتشر کرده هرگز به معنی این نیست که نگرش جمهوری اسلامی به موضوع حجاب تغییر کرده، اما یک هراس و ترسی وجود داره در مورد اینکه زنان در ایران به عنوان کنشگران نوظهور عرصه برابری خواهی از فعالان حقوق زنان، از نمایندگان زنی که در مجلس هستند، از قانونگذاران عبور کردند. به این دلیل که حتی فراتر از مسئله حجاب رفتن، قدرت پیدا کردن و عملیات خودشونو به دست آوردن و دارن به جای اینکه منتظر تغییر قانون باشن، دارن نافرمانی مدنی میکنن. بنابراین تمام این گزارش یک نوع واکنش هست به کنش‌های مدنی که در این چند سال زنان دارن انجام میدن. شما گفتید نافرمانی مدنی میکنن. خانم علی نژاد، شما گفتید نافرمانی مدنی میکنن. بسیاری معتقدن این نافرمانی مدنی فقط این شیوه های نافرمانی جدید نیست. از همون زمانی که زنها وقتی که بهشون گفته شد حجاب رسمی، چادر، مقنعه یا اون چیزی هست که همه اون باش آشنا هستیم، زنها وقتی که شل انداختن همون نافرمانی مدنی بود، از همونجاها آغاز شده بود. همه دقیقاً درست میگن. نافرمانی مدنی سالهاست که در ایران وجود داشته. پرچم اعتراض سالهاست که مثل یک مشعل، مثل مشعلی که توی المپیک دست به دست میشه، دست به دست و نسل به نسل از زنان به همدیگه منتقل شده. اما آنچه که حکومت رو وادار کرده که واکنش نشون بده، قرار گرفتن این زنان زیر یک چتر مشترک است که من اون رو شبکه‌های اجتماعی و کمپین‌هایی که شکل گرفته میدونم. یک مثال براتون میزنم خیلی ساده. ببینید، شما الان در آغاز سوالتون گفتین که نبض جامعه در دست خانم آذرافزاست. هرگز اینطور نیست. نبض جامعه در دست زنانی هست که با هشتگ‌های مختلف ابتدا دغدغه مشترکشون رو در مورد حجاب اجباری مطرح کردن، متحد شدن، قدرت پیدا کردن و بعد رفتن کف خیابون و بعد فراتر از کف خیابون رفتن روی سکوهای خیابونهای مختلف در شهرهای مختلف و اعتراض کردن با صدای بلند به حجاب اجباری، درست زمانی که برای خانم آذرافزا و بخشی از فعالان حقوق زنان که در برنامه‌های شما هم حضور پیدا کردن، درست در اون زمان که اونها میگفتن حجاب اولویت نداره و برای اولین بار خانم معصومه ابتکار و خانم مولاوردی ترم حجاب اجباری رو زمانی ازش استفاده کردن که زیر یک هشتگی به اسم دوربین ما اسلحه ما، زنی میاد و فیلم میگیره و به گشت ارشاد وای میسته و مقاومت میکنه. زمانی خانم ابتکار و مولاوردی به موضوع حجاب اجباری واکنششون دادن که دختران رفتن روی سکو. بنابراین این نافرمانی مدنی وجود داشت. اما کی آقای روحانی تسلیم شد؟ زمانی که دو خبرنگار مقابل آقای روحانی برای اولین بار به عنوان معمار حجاب اجباری ایستادن و به ریاکاری آقای روحانی که با لبخند همیشه در ایام انتخابات میگفت من گشت ارشاد را برمیدارم، پاسخ دادن و گفتن آقای روحانی شما واکنشتون نسبت به این زن بی‌حجابی که در کمپین آزادی یواشکی عکسش منتشر شده چیه؟ بنابراین جمهوری اسلامی آزادی‌ها رو یواشکی کرد، اعتراض زنان در کف خیابان وجود داشت، اما شبکه‌های اجتماعی این قدرت رو دادن، مثل یک کاتالیزور عمل کردن که زنان کنار هم دیگه قرار بگیرن تا ریاکاری
و عدم پاسخگویی مسئولان رو به چالش بکشن. و این گونه شد که الان چون زنان فراتر از موضوع حجاب اجباری رفتن و خود جمهوری اسلامی رو دارن به چالش میکشن، اینها مواجه هستن با یک پرسشگری فراتر. آیا در واقع نقش حجاب در بود و نبود جمهوری اسلامی صحبت خواهیم کرد در ادامه این بحث، ولی بذارید از خانم کیان به عنوان یک کسی که سالهاست فعال حقوق زنان هم بودند بپرسم. خانم کیان، بعضی میگن که اصلا مسئله حجاب مسئله جنبش زنان در ایران نبوده، خیلی از زنان در فعالان جنبش زنان فکر میکردن که یک مسئله به قول امروزی‌ها لاکچری هست که مسئله طبقه متوسط شهری است، بقیه رو در بر نمیگیره، و به تازگی هست با همون چیزهایی که الان خانم علی‌نژاد بهش اشاره کردن، بحث سوشال مدیا، فضای مجازی، این رو آورده در سطح عمومی مطرح کرده و معلوم شده که نه، اتفاقا مسئله همه زنان هست. در این پژوهش به طور مشخص میگه زنان روستایی شهری هم نداره، همه مثل هم نسبت بهش فکر میکنن. و ببینید، اولا خودتون اشاره میکنید، شاید بشه گفت که داخل گیمه بعد حجاب ترین زنایی که من در ایران در طی سالهایی که کارهای میدانی میکردم دیدم زنای روستایی هن، به همون دلیل که چون کار میکنن روی زمین، اون حجاب شرعی که جمهوری اسلامی میخواست توی شخص زن روستایی یا زن ایلاتی نمیتونه داشته باشه. این در نتیجه چیز جدیدی نیست که زنای روستایی به خاطر شبکه‌های اجتماعی مثلا الان با حجابی که جمهوری اسلامی بهش میگه حجاب شرعی مخالفت داشته باشن. اما باز شما نگاه میکنید توی این گزارش و این پژوهش، که پژوهش گفتم مال سالهای قبل هست، پژوهش‌های متفاوتی انجام گرفته، اما انتشار این گزارش امروزه فکر میکنم یک نشان از این داره که به هر حال داره به مسئولین مملکتی یک نوعی حرفی که داره میزنه این هست که شاید بهتر ما با همون حجاب عرفی زنا کنار بیایم، برای اینکه حجاب شرعی مثل اسلام رسمی در جامعه ایران دیگه پذیرشی نداره. بعد هم شما وقتی به این گزارش نگاه میکنید، اتفاقا تحولات اجتماعی و فرهنگ جامعه ایران رو خیلی خوب نشون میده. یکی همین 60% هست که فکر کنم خانم مسیح علی‌نژاد هم منظورشون بود، 60% افراد جامعه که از شبکه‌های اجتماعی استفاده میکنه، اهمیت ماهواره‌ها در کلان شهرها هست، جوان‌ترها بعد حجاب‌تر هستن، تحصیل کرده‌ترها بعد حجاب‌تر هستن داخل گیمه البته، و نقش سلبریتی ها، هنرپیشه ها به طور مشخص نسبت به افرادی که قبلا مدل بودن برای خیلی از جوان ها مثل معلم ها برای مثال، تمام اینها نشون میده که جامعه ایران یه جامعه مدرنی شده، ولی در آن واحد یه جامعه هست که ارزش های نولیبرال رو هم بسیار به خودش گرفته. و به همین دلیل هم شما وقتی به نسل های اول فعالین زنان نگاه میکنید، خواستای اینها بله، خواستای حقوق زنان، خواستای اشتغال زنان بوده، تغییر قوانین زن ستیز جمهوری اسلامی بوده، و مسئله برای اینکه اینها بسیار گسترده تر بودن تا مثلا خواست نذاشتن یا نذاشتن روسری یا نذاشتن مقنعه که اون زمان به یه عده خاصی برمیگشت. الان هم اگر نظر من رو بپرسید، من فکر میکنم برای اینکه نابرابری های جنسیتی میان زن و مرد کمتر بشه، من حتی نمیگم از بین بره، کمتر بشه، ریشه اون رو من در مسائل دیگر میبینم تا در حجاب. یعنی حجاب یه مسئله هویتیه، یه مسئله فرهنگی، یک مسئله هویتیه، ولی شرط عینی نابرابری زن و مرد نیست. بله. و به همین دلیلم من هنوز خودم رو با همون نسلهای قبلی فعالین جنبش زنان همصدا میبینم که حجاب مشکل اصلی زنان ایران برای رسیدن به برابری جنسیتی نیست. خانم حسینی، نظر شما چیه؟ آیا فکر میکنید حجاب هنوز هم در صف مطالبات زنان در صدر قرار نمیگیره؟ چرا، به نظر من در صدر قرار میگیره. ببینیم، ما معنی حجاب رو اگر دائم میخوایم مثل اون دهه اول بعد از انقلاب فکر بکنیم، شاید به این نتیجه برسیم که حجاب اولویت نیست. ولی حجاب، معنی حجاب الان دیگه بازتر شده، یعنی ما خود فعالین جنبش زنان هم بیشتر به این موضوع نتیجه رسیدن و مردم دارن نشون میدن به این نتیجه رسیدن که حجاب، ببینید، علاوه بر این که حالا معنی عرفی و سنتی و اینا داره، یک خشونت علیه زنانه و اینو مردم دارن نشون میدن. همینجا من شما رو نگه بودم، برای اینکه تو همین تحقیق میگه خانم حسینی، اجازه بدید، تو همین تحقیق میگه که هنوز بخش قابل توجهی از مردم
به حجاب اعتقاد دارن. حالا حجاب عرفی ممکن هست اون حجاب باشه یا حجاب سنتی حکومتی که هرچی که اسمش رو بگذاریم، ولی بخش عمده ای از مردم هنوز معتقدند به حجاب. جامعه هنوز بله. اسلامی هست. بله، اتفاقا یک نکته خیلی مهم، حالا اون که من میخواستم ادامه بدم که تفکیک جنسیتی رو به وجود میاره، تبعیض رو به وجود میاره، محرومیت از بعضی از شغلها و محرومیت از به اصطلاح بالا رفتن در مناصب شغلی رو به وجود میاره، خیلی از مسائل رو خود حجاب در ایران به وجود میاره. اما اون چیزی که شما اشاره کردید، یه چیزی که خیلی مهمه ما دائم به خودمون یادآوری بکنیم اینه که ببینید اصلا کلن حق انسانیه که یک زن مرد بتونه پوششش خودش رو انتخاب بکنه. خیلی باید حواسمون به این باشه که در ایران حجاب اجباری قانونیه و اون چیزی که قانونی هست خشونت علیه زنان هست. اکثریت، حتی ببین الان اینجا این آمار نشون میده که اکثریت دیگه اعتقاد نداره به دخالت دولت در حجاب، اما حتی من میخوام از اون فراتر برم بگم که اصلا رأی اکثریت معیار نیست برای اجباری کردن حجاب به عنوان یک حق انسانی. مسئله فکر میکنید چی هست؟ آیا فکر میکنید که این مسئله، این گزاره که گفته میشه که جمهوری اسلامی حجاب براش یکی از اصولی هست که اگر حجاب رو کنار بگذاره دیگه هویتش از بین میره، درست هست؟ بله. و خب البته جمهوری اسلامی که با حقوق انسانی بنا نشده، مسئله همینه. جمهوری اسلامی وقتی که در مورد حجاب پایش رو گذاشت بر حجاب اجباری برای زنان، همون موقع خودش رو آسیب پذیر کرد که وقتی حجاب بره زیر سوال که رفته، وقتی زنان مبارزه بکنن و مردان هم مبارزه بکنن علیه حجاب اجباری که دارن میکنن، پایه های جمهوری اسلامی خب میلرزه. خانم مظفر، بله. نظر شما چیه؟ مسئله را اونطور که در بخش قبلی داشتم میگفتم، من یه جای دیگه میبینم. ببینید این تحولی که تو جامعه ایران داره به وجود میاد در واقع آشتی مدرنیته و دینه. ببینید الان اینطور که ما فکر بکنیم که اون مرکز ثقل تحولات تو هشتگ ها و تو توییتر و کمپین ها و اینا نافرمانی های مدنی هست، این یه نگاهه. یه نگاه هم این هست که تحولی که الان در زنان مذهبی و در واقع خانواده های مذهبی نسبت به تغییر الگوی پوشش به وجود اومده و یا موضع گیری نسبت به حجاب اجباری، اینه که الان خیلی مهمه و ازش غفلت میشه. ببینید من عرضم اینجاست که اگر همین گزارش مرکز پژوهش های مجلس رو ما مبنا قرار بدیم، 35% جامعه ما به زنان ما به حجاب شرعی هنوز معتقدن که 13%شون حجاب کاملا سنتی رو بهش باور دارن، 55% به حجاب عرفی. اینجا لازم هست بگیم همون چیزی که به اسم حجاب شرعی الان شناخته میشه، او خودش منبعث از عرف یک زمانه ای بوده. بنابراین اون چیزی که الان این 55% میگن حجاب عرفی، در واقع این هم یه پوششی هست که منبعث از عرف زمانه ماست. اینو با توجه داشته باشیم 4 دهه پیش درصد شاغلین زن رو در نظر بگیریم و حوزه هایی که زنان درش فعال بودن رو در نظر بگیریم، بیشتر مثلا معلم یا مثلا پزشک ماما پزشک زنان بوده. الان زنان وارد عرصه های صنعت شدن، مدیریت شدن، سینما شدن، ورزش شدن. ببینید حتی اگر شما یه خانواده بسیار مذهبی باشید میخواین تو این عرصه ها حضور داشته باشید، متوجه میشید که با الگویی که 4 دهه پیش الگوی مذهبی، پوشش مذهبی شناخته شده بود، شما نمیتونید تو اون عرصه بذارید. چون خودتون اشاره کردید، بذارید من اینو بگم، چون این الان دست من هست، این 40 صفحه تحقیق. من نکته که برای من جالب بود به تفکیک مشاغل هم به اعتقاد به حجاب و بی حجابی و اینها اشاره شده. جالب هست که مشاغلی مثل معلم و کسانی که به هر حال به نوعی کارمند دولتی هستند و از گزینش رد شدند، اینها برای به حجاب اعتقاد بیشتری دارن یا اینکه به هر حال حجاب کاملتری به لحاظ همه اینا تو گیومه دارن. و بحث این هستش که خب دقیقاً بس اعمال حجاب هست، شیوهی که حکومت ایران حجاب رو به عنوان یک ارزش سعی کرده در این 40 سال بگذاره در تمام تصمیم گیری هاش و الان به نتیجه رسیده که جامعه پس میزنه به نوعی. خانم اقاضی زاده، ببینید حکومتی، من کار ندارم کسی باور به این داره یا نداره،
حکومتی وقتی تحت لوای دین میخواد بیاد جامعه رو اداره کنه، یه ضوابطی رو حتی برای پوشش هم ممکن داشته باشه. ولی من حرفم اینجاست، مشارکت بدنه جامعه، مشارکت زنان رو به همراه داشته، ورود زنان به عرصه، من زنان مذهبی رو میگم، من زنان غیر مذهبی رو نمیگم، خود ورود زنان به عرصه های مردانه و به اصطلاح گرفتن شغل هایی که تعرق بیشتر میخواد، حضور خاص خودشون مثلا میادین ورزشی میخواد، این طبعا الگوهای ذهنی رو حتی برای مذهبی ها برای پوشش عوض کرده. بنابراین اگر ما طبق این گزارش به این نتیجه رسیده باشید که 85% جامعه ما به یه حجاب عرفی، یعنی سرجم دارن میگن، ولی همینا با حجاب اجباری مخالفن، طبق این آمار گفته شده 40% جامعه با دخالت دولت موافقن. بنابراین بحث اصلی هم بحث حجاب اجباری هست دیگه، چون به هر حال اگر که جامعه عرف جامعه یه چیزی بود و هر کی میتونه هر کار دلش بخواد بکنه، که الان ما اصلا این بحث رو نداشتیم. نکته خانم قاضی‌زاده اینه که الان طبقات مذهبی که به پوشش مناسب یا پوشش شرعی عرفی هر چی اعتقاد دارن با حجاب اجباری موافق نیستن، مؤثر نمیدونن. من میخوام بگم این هیچ ربطی نه به کمپینای حرفا نداره، این یه تحول فرهنگی عمیقه. بذارید از خانم علی نژاد خواهش کنم باز وارد این بحث بشم، به خاطر اینکه من نمیخوام این بحث رو دیگه میخواستم بگم. بفرمایید خانم عزیز. این گزارشی که الان مرکز پژوهش‌های مجلس منتشر کرده، ادبیاتش یا ادبیات، خب همونطور که خانم حسینی هم گفتن ادبیات خاص خودشه، ولی این در واقع یه زمینه ای رو برای یه تفاهم بین اقشار مذهبی و اقشار غیر مذهبی داره فراهم میکنه و اتفاقا جامعه ای ما خودش به این جواب مثبت داده. بنابراین من انتشار این گزارش رو بسیار مثبت میبینم، در واقع رفتن به سمت یک تفاهم بسیار عمیق و غیر قابل برگشت. بسیار خوب. خانم علی نژاد، میتونید حالا به حرفای همه در مورد، چون در مورد شما زیاد صحبت میشه، چه صحبت جواب بدید، ولی من میخوام یه چیز دیگر رو مطرح بکنم، انتقاد دیگه‌ای که مطرح میشه، دلم میخواد شما بهش جواب بدید. بعضی میگن که شما این بحث رو بحث امنیتیش کردید با توجه به اینکه در این سطح مطرح شده. دیدیم که برای کسی که یکی از دخترانی که معروف بود به دختران انقلاب، خیابان انقلاب، 20 سال حبس بریدن. بنابراین مسئله سیاسی امنیتی شد و میگن این بیشتر به ضرر این جنبش هست، اگه حالا اسمش رو جنبش بگذارید. اجازه بدید من اصلا از خود خانم آذرافزا شروع بکنم که وقتی میگن این گزارش در راستای تفاهم میان در واقع اقشار مختلف مذهبی و غیر مذهبی یا کسانی که حجاب رو پس میزنن منتشر شده، بگم اینطور نیست. ببینید، شما وقتی از بدنه جامعه دور میشین و به بدنه قدرت نزدیک میشین، اساسا نارضایتی که وجود داره رو نمیبینید. شما کمپین ها رو زیر سوال میبرین، در حالی که کمپین خارج کشور نیست، کمپین کف خیابونه. اون دختریه که الان باید در برنامه بی بی سی شرکت میکرد ولی احساس امنیت نمیکنه، اما خانم آذرافزا میتونه شرکت بکنه. دختری که دیروز رفته روی سکو، روسریشو در آورده و با صدای بلند داره 40 سال دخالت دین رو در خصوصی ترین مسائل زندگی در واقع انسان ها بهش اعتراض میکنه ولی تریبون پیدا نمیکنه. اما این دختر و دختران انقلاب که عذرخواهی میکنم که فرصت پیدا نمیکنن صداشون رو به گوش مسئولین برسونن، از طریق شبکه‌های اجتماعی صداشون بلند شده الان. بنابراین حکومت وقتی میاد گزارش منتشر میکنه، هرگز به دنبال این نیست که بیاد علیه رهبری نظام بایسته که درست چند ماه پیش اعلام صریح کرده که موضوع حجاب اجباری رو الیت جامعه، نخبگان جامعه نباید بهش ورود پیدا بکنن. بنابراین خیلی ساده، این گزارش منتشر شده بر این اساس که چگونه حجاب اجباری رو تحمیل بکنن. به این گزارش منتشر نشده که چجوری ما موضوع حجاب اجباری رو باهاش برخورد بکنیم و حذف بشه. دنبال راهکارهایی هستن که خانم ابتکار و خانم مولوردی در توییتاشون بارها نوشتن که چگونه ما شیوه های امر به معروف و شیوه های پذیرش جامعه رو مهیا بکنیم که تن به این حجاب بدن بدون اینکه واژه اجبار رو ازش استفاده بکنیم. این یک. دوم، کسانی که میگن موضوع حجاب رو ماها امنیتی کردیم و بنابراین نباید بهش وارد بشیم، جمهوری اسلامی ایران
به محض اینکه در قدرت قرار گرفت، بدن و هویت زنان رو گروگان گرفت و ایدئولوژی خودش رو روی بدن زنان نوشت. در واقع شما وقتی وارد ایران میشین، اولین چیزی که میفهمین اینجا جمهوری اسلامی ایرانه، از طریق ما زنان هست. چرا؟ چون ما وادار شدیم که نماد آشکار جمهوری اسلامی رو روی بدنهای خودمون با خودمون حمل بکنیم. در چنین شرایطی این زنان ایرانی نیستن که وقتی با صدای بلند حاکمیت رو به چالش میکشن، از مسئله حجاب فراتر رفتن و اعلام میکنن که ما دخالت دین رو در عرصه در واقع سیاست و در زندگی شخصیمون نمیخوایم. این زنان نیستن که موضوع رو امنیتی میکنن، در واقع دارن به امنیتی شدن و سیاسی بودن موضوع حجاب در طول 40 سال اعتراض میکنن. ما باید اجازه بدیم خود زنان تصمیم بگیرن. بخشی از زنان با حجاب هستن، به کمپین پیوستن، بخشی از زنان جمهوری اسلامی رو قبول ندارن. بله. برای اینکه فکر میکنن یک دستگاه و نظام فاسدی هست که در تمام این 40 سال با استفاده از دین به یک در واقع دیکتاتوری مطلق رسیده و حالا از حجاب استفاده میکنه که کنترل بکنه کل جامعه رو. جامعه الان معترضه، دیگه هم میخوان بحث شرکت کنن. اجازه بدین بذارم اینو. بله اجازه بدین. خانم آذرافشا خیلی حرف زدم، من واقعا اسمم اومده ولی فرصت نکردم اینو بگم که زنان الان توی خیابون‌ها شما نگاه بکنید، راهپیمایی است، نارضایتی کلان وجود داره، تمام جامعه عصبانیه، پر از در واقع تلخیه. شما نگاه بکنید از چی استفاده میکنه. حکومت اومده یک دختر 17 ساله رو آورده ازش اعتراف گرفته، حکومت یک زن رو آورده 20 سال بهش حبس داده، حکومت یک خانواده رو میاره جلوی دوربین که اعلام براءت بکنه علیه فرزند خودش که فقط حجاب اجباری رو قبول نداره. برای چی؟ برای اینکه موضوع حجاب رو استفاده میکنه تا تمام اذهان جامعه رو مشغول بکنه از نارضایتی مطلقی که وجود داره. بنابراین این جمهوری اسلامیه که حجاب رو امنیتی کرده و از بازوهای حمایتی خودش، بخشی از فعالان زنان در خارج کشور، کسایی که اجازه دارن در رسانه‌های خارج کشور حضور پیدا بکنن، استفاده میکنه تا سرکوب بکنه. موضوع حجاب بهانه است در دست حاکمیت برای سرکوب کل نارضایتی که وجود داره در تمام این 40 سال. اجازه بدید خانم از افتا شما میخواییم بفهمید، بعدم خانم کیان بفهمید سریع فقط. ما این مسائل رو توی دو تا بستر میتونیم بررسی کنیم. یکی یه بستری که الان ما نگاه میکنیم یه اتاق فکرهایی بسیار فعال شدن، اما اونایی که کودتای 28 مرداد و با لاتای تهران را انداختن، امروز حتی از ستارهای پاپ میخوان استفاده کنن برای ایجاد یه اصطلاح جنبش اجتماعی و شورش. توی این بستر میخواییم بحث بکنیم. یا توی بستر دیگه ای که نگاه کنیم ببینیم که سیل تب چجوریه و حساسیت های جامعه چجوریه و بعد بریم به سمت طرح مسئله و حل مسئله. خب طبعا وقتی ما تو بستر اول فرم اگه بخوایم حل بکنیم، مجبوریم مثل نشریات زرد روزه بخونیم و احساسات رو تهییج بکنیم و برای این توش برای عده نون آب داره دیگه. ببینید ما الان توی جامعه خودمون مشکل کم نداریم، مشکل زیاد داریم، ولی ما قضیه سپند و نیکنام هم میبینیم اینجوری نبوده که فشار افکار عمومی نبوده، بوده، ولی وقتی که تو یه نهادی مثل مجموعه تشخیص مصلحت دو سومش میان به نفع حقوق سپند و نیکنام رأی میدن، یعنی تو جامعه ما یه اتفاق داره میفته. درسته. حالا کیان شما بفهمید. اجازه میدید من فقط توی جامعه ما اتفاقی که داره میفته الان کف خیابون رو کسی نمیبینه و بعد شما اشاره میکنید به مجمع تشخیص مصلحت نظام که عقب نشینی کرده از حقی که اتفاقا تو دوره احمدی نژاد وجود داشته حتی، ولی الان بهش اعتراض شده رو شما ربطش میدین به اینکه داره تحولات ایجاد میشه. تحولات کف خیابون الان خانم کیان هم صحبت کنم، ممنون میشم. فراتر از این موضوع رفته. بله خانم کیان بفرمایید. من نمیدونم راجع به چی باید صحبت بکنم، برای که بحثا خیلی ببخشید قاطی شده. ببینید اگر که برگردیم به مسئله حجاب، ببینید اهمیتی که به اصطلاح حجاب در ایران گرفته، خب اجباری شدن حجاب از ابتدای انقلاب این بوده که خود جمهوری اسلامی حجاب رو به عنوان سمبل قدرت خودش مطرح کرد. فراموش نکنیم خون پاک شهدا و غیره و ذالک، و در واقع سعی کرد از طریق تقدسی که به حجاب به عنوان سمبل جمهوری اسلامی میده به خودش هم تقدس بده. این امروز وقتی میگم عرفی شدن بسیار مهمه، مذهب هم در ایران عرفی شده، حجاب هم به عنوان اون سمبل که قرار بوده که مقدس باشه عرفی شده، یعنی سکولاریزه شده. اینا اتفاقاتی هست. من قبول دارم که کمپین های متفاوت و من جمله کمپینی که خانم مسیح علی نژاد اون رو در واقع ابتکار عملش رو به دست گرفتن
تأثیراتی گذاشتن. من نمیگم نگذاشتن، ولی من هدف صحبتم این هستش که ما این تغییر و تحولات رو در راجع به حجاب رو میبایستی که در ارتباط با تغییر و تحولات شگرف اجتماعی جامعهمون در 40 سال اخیر در نظر بگیریم، که شبکه‌های اجتماعی هم طبعا ماهواره‌ها هم طبعا نقش خودشون رو به طبع ایفا کردن. ولی خانم که اگه ممکنه کوتاه این رو بگید بفهم، ببخشید من این سوال میخوام حتما بپرسم، این که آیا فکر میکنید بدون حجاب اسلامی به شیوهی که تا به حال اعمال شده جمهوری اسلامی خواهد موند؟ نه، این مثل اینه که ما بگیم که اگر که ایران و امریکا روابطشون دوباره دوستانه بشه مثل زمان شاه، جمهوری اسلامی خواهد موند. جمهوری اسلامی تغییر خواهد کرد به تبع. جمهوری اسلامی اگر بپذیره که زنها آزاد باشن که حجاب بگذارن یا نگذارن، به نظر من سمبل استقرارش رو از دست خواهد داد. خب و به همین دلیل هم هست که اینا دارن فکر میکنن که با همون چیزی که بهش میگن حجاب عرفی بالاخره کنار بیان صحیح. یعنی به طور سمبولیک حداقل خانوما یه چیزی رو سرشون باشه. خب خانم حسینی، به نظر شما با این حساب چقدر جمهوری اسلامی آماده است برای تغییر نگرش اگر حجاب تا این حد برای هویت و بودن جمهوری اسلامی مهم هست؟ ببینید، تغییری که در ایران داره اتفاق میفته در سطح دولتی و حکومتی بسیار کند هست و بعضی وقتا عقبگرد میکنه. من شما صحبت از معلم ها و اساتید کردین، من 10 سال هم معلم بودم در دبیرستان ها، دخترونه هم استاد بودم، استاد دانشگاه تهران بودم. بعضی وقتا عقبگرد هست، یعنی سرعتش اونقدر کمه که مردم الان سرعت تغییر و تحولی که در اعتقاد مردم داره به وجود میاد خیلی بیشتر هست. و به خاطر همینه که خب شعارهایی که ما میبینیم تو خیابون میدن شعارهایی هستش که حتی در جنبش سبز هم ندادن، که اصلاح طلب اصولگرا دیگه تموم ماجرا. البته جای تأسف هم هستش که ما این تظاهرات ها و مردم معترض رو بخوایم یکی بکنیم با لات هایی که خانم ظرفزا اسم آوردن در کودتا، و این دیگه اهانتی هستش که اصلا بهتر حرفش رو نزنیم. یکی دیگه از صحبت ها اینه که کمپین، ببینید کمپین هایی مثل کمپین آزادی و یواشکی و در واقع تاثیر رسانه‌های اجتماعی الان جهانیه. این چیزی نیستش که ما اصرار بکنیم که نه تأثیری داره نداره، خود مردم تو خیابون اینا به هم دیگه وصله، تمام دنیا تحت تاثیر شبکه‌های اجتماعی قرار میگیرن. الان کمپین، میخوام 2-3 مورد رو اشاره کنم، کمپین تریبون داده به زنانی که تو بحث خانم آذرسا اصلا حذف هستن. نه تنها اون وقتی که صحبت از ورزش و اشتغال و این چیزا میشه، ما قبل از انقلاب در این دخترانو داشتیم در ورزش و اشتغال، انقلاب و جمهوری اسلامی باعث شد که اصلا حذف بشن. اون تعداد از زنانی که حذف شدن در مشغل به خاطر حجاب، کمپین تریبون داد به این زنان که صداشون رو نه تنها به دنیا بلکه به همدیگه برسونن. اصلا توی ایران تریبونی نداشتن که حتی با همدیگه بتونن همدیگه رو پیدا بکنن. همدیگه رو پیدا که بکنن، با هم که حرف که زدن رشد آگاهی ایجاد میشه. آگاهی که ایجاد بشه عملیات به وجود میاد. همه این چیزها رو ما الان داریم به عینه میبینیم و بعد اون عملیات باعث میشه که بیان با صدای بلندتر در خیابون و در رسانه ها حرفشون رو بزنن، اعتراضشون رو بکنن، بگن که چه میخواهند. این چیزی هستش که به دموکراسی خواهی خیلی کمک میکنه. بفرمایید. من ممنونم از هر 4 نفر شما. متاسفانه وقت بیشتری نداریم که بدم به بقیه اعضا. امیدوارم که شما بینندگان هم از این بحث لذت برده باشید. ممنون که با صفحه 2 همراه ما بودین. صفحه 2 آخر هفته این برنامه برای 1 هفته روی وبسایت BBC در دسترس شما قرار میگیره، bbcpersian.com/صفحه 2. برنامه رو میتونید روی کانال یوتیوب ما هم مجددا ببینید. لینک برنامه در توییتر ما منتشر میشه، شناسه توییتری ما هست @bbcpage2. این برنامه در صفحه فیسبوک ما هم در دسترس شماست، facebook.com/bbcpage2. از طریق فیسبوک و توییتر میتونید نظراتتون رو در مورد برنامه امشب برای ما بنویسید. همه برنامه های صفحه 2 در فیسبوک ما هم آرشیف شده. برنامه بعدی ما روز سه‌شنبه. شب روزتون خوش.